سرستن جدا شد امروز، سرستن جدا شد امروز، باز یک قیامت برپا شد امروز. غلطی از من چیز بود، چیز گناه کردم؟ غلطی از من چیز بود، چیز گناه کردم؟ ناحق کشته شدم امروز. مادر انتظار بود کی مایم خانه، مادر انتظار بود کی مایم خانه. ده خانه آمد من کفن امروز. کافر گفته شهید کرد مرا، کافر گفته شهید کرد مرا. خدای انسانیت ختم شد امروز. درد دل پدر را بگم یا از جوان را، درد دل پدر را بگم یا از جوانه. یک شکمر شمیده دیگه یتیم شد امروز. خدایا تا ناامید از موتو هستی، خدایا تا ناامید از موتو هستی. از دنیا ناامید شدم امروز، از دنیا ناامید شدم امروز. سرستن جدا شد امروز، سرستن جدا شد امروز.